درود به همگی. شاید شما هم زیاد شنیدین که انرژی خورشیدی آینده انرژیه و شاید توی اینستاگرام، یوتیوب و یا جاهای دیگه این حماسه سازی های حول انرژی خورشیدی و برق خورشیدی به گوشتون و چشمتون خورده و یا این موضوع جالب که تنها 2 ساعت از تابش مستقیم خورشید میتونه انرژی مورد نیاز 1 سال کره زمین رو تامین کنه. اما کدوم یکی از اینا واقعیته؟ تو این ویدیو ما میخوایم کنجکاوی کنیم که انرژی خورشیدی چجوری شکل میگیره، چقدر از اون سهم ماست توی کره زمین و روش‌های مستقیم و عملی برای بهره برداری از انرژی خورشیدی چیه. من امیر سلیمانی هستم و اینجا کانال یوتیوب سولارتلسه. اینا میخوان که تمام مخاطر ما را ببرن و این ملت بیچاره بعد از اینکه نفتش رفت و منابعش از بین رفت بعد چه باید بکنه؟ خدا میدونه چه باید بکنه. این آقا میگه که باید از چیز خورشید ما چیز بیم. تو چرا نفتی رو نمیتونی روشن کنی؟ شما باید از خورشید قدرت بگیرید. این حرفا چیه؟ این حرفا برای اغفال مردم است. We're talking about Salt Lake City's commitment to renewable energy, its impact on jobs, its impact on business, and its impact on the environment and climate change. Since I took office, solar electricity has gone up 20-fold, and our investments in renewable energy and energy efficiency haven't just helped to cut carbon pollution, they've made us more energy independent, and they've helped us create a steady stream of high-wage, good-paying, middle-class jobs. It means we'll cut more than 5 million metric tons of carbon pollution annually. And folks, Solar for All will give us more breathing room and cleaner breathing room. Energy is another area where the United States is now thriving like never before. We're getting rid of the falsely named renewables. By the way, they're a joke. They don't work. اول از همه بذاریم ببینیم این انرژی چیه. شاید سوال ساده‌ای به نظر برسه، ولی باورتون نمیشه که جواب این سوال در کلید درک یک حقیقت بسیار بزرگه. درسته، 2 ساعت، تنها 2 ساعت از تابش مستقیم خورشید انقدر انرژی داره که میتونه انرژی کل کره زمین رو برای 1 سال تامین کنه. این یعنی ما هر روزمون رو با طلوع یک منبع انرژی بی‌نهایت شروع میکنیم. خب این انرژی فوق‌العاده است، بی‌نظیره، محشره. ولی قبل اینکه ما بدونیم که چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم، بهتره یه قدم بریم عقب‌تر و بفهمیم این انرژی اصلا چیه، چجوری درست میشه و چه مسیری رو از خورشید به زمین طی میکنه که به ما برسه. خیلی ساده بخوام بگم، انرژی خورشیدی نتیجه یک سری انفجارهای دائمی هسته‌ای تو دل خورشیده. این انفجارها، این واکنش‌ها اسمشون واکنش گداخت هسته‌ایه که ما این واکنش‌ها رو توی ویدیوی انرژی هسته‌ای به طور کامل توضیح دادیم. این انرژی عظیم به شکل بسته‌های انرژی کوچیک به اسم فوتون 150 میلیون کیلومتر رو طی می‌کنن که به کره زمین برسن. اما این نکته خیلی مهم است. اینطوری نیست که 100% این انرژی به ما برسه. نه اصلا. در واقع بخش زیادی از این انرژی اگر به اتمسفر کره زمین برسه توسط اتمسفر کره زمین جذب میشه و یا پس از برخورد با ابرها و ذرات معلق توی هوا دفع و یا پراکنده میشه. از طرفی آب و هوا و جغرافیا هم خیلی تاثیر داره که چقدر از این انرژی به ما برسه. مثلا تو قشم انرژی خورشیدی بیشتری به ما میرسه تا مثلا رامسر. و یه چیز خیلی خیلی مهمتر، ما وقتی درباره انرژی خورشیدی حرف میزنیم، درباره پنل خورشیدی فقط حرف نمیزنیم. ما با منبعی طرفیم که مستقیم و غیر مستقیم چرخه حیات و انرژی رو میگردونه. ولی میدونین کجاست که قضیه خیلی جالب میشه؟ انرژی خورشیدی تقریبا مادر تمام انرژی های روی کره زمینه. باد چجوری به وجود میاد؟ از گرم و سرد شدن کره زمین و جابجایی لایه هوا. امواج اقیانوس هم که اگر بادی نباشه شکل نمیگیرن. حتی سوختهای فسیلی مثل نفت و گاز هم در واقع انرژی خورشیدی ذخیره شده هستند. انرژی که میلیون‌ها سال پیش توسط گیاهان و جانوران جذب شده. خب حالا که فهمیدیم این انرژی چیه،
بریم سراغ اصل مطلب. چجوری میشه از این انرژی استفاده کرد؟ بذار اول به این سوال بپردازیم که چجوری میشه از این انرژی برق تولید کرد. اینجا میرسیم به آشناترین فناوری خورشیدی برای هممون. پنل های برق خورشیدی یا فوتوولتائیک یا پیوی که روی پشت بوم ها هستن. اگه بخوایم خیلی ساده بگیم، پنل های برق خورشیدی مثل بازی بیلیارده. سازوکارش مثل بازی بیلیارد عمل میکنه. این فوتون ها که بسای کوچیک انرژی هستن به سطح پنل خورشیدی برخورد میکنن و یک الکترون رو از جای خودش میکنند و به حرکت در میارن. همین حرکت زنجیروار الکترون ها دقیقاً همون چیزیه که ما بهش میگیم برق یا الکتریسیته، جریان برق یا الکتریسیته. حالا سوال اینه که این پنل های برق خورشیدی چقدر بازده دارن؟ پنل برق خورشیدی که شما از تو بازار میتونید تهیه کنین بین 15 تا 25% بازدهشون متغیره. البته این بازده تو سطح آزمایشگاهی اینو تونستن به 45% هم برسونن، ولی خب پنل هایی که تو بازار موجوده در حال حاضر بین 15 تا 25% بازده دارن. البته این بازده کمی نیست، فراموش نکنید که سوخت این پنل های خورشیدی به صورت کاملا رایگان به ما میرسه و معمولا تو کشورهایی که اقتصاد باثباتی دارن هزینه‌ای که برای نیروگاه خورشیدی میشه تو کمتر از 5 سال از طریق فروش برق خورشیدی و نخریدن برق از شبکه برگردون. خب البته پنل خورشیدی بی‌نقص نیستن و چالش‌های مربوط به خودشونو دارن. اول از همه این که نسبت به تولیدی که میکنن فضای بسیار زیادی رو اشغال میکنن. به عبارتی چگالی تولید انرژیشون کمه. دوم این که گرد و غبار و آلودگی مخصوصا تو شهرهای بزرگ که آلودگی زیاده میتونه مثل یک لایه کثیف روی سطح این پنل ها بشینه و راندمان پنل رو به شدت کاهش بده. و نکته سوم که خیلی هم میتونه برای ما جالب باشه این که برخلاف تصور این پنل ها تو شرایط گرم آب و هوایی بهتر کار نمیکنن و شرایط گرم آب و هوایی باعث کاهش راندمان پنل های خورشیدی میشه و ما یا باید دنبال تکنولوژی جایگزین باشیم و یا باید به فکر خنک‌کاری پنل های خورشیدی باشیم. اما آیا تنها راه استفاده از نور خورشید تولید برقه؟ نه. یه روش ساده‌تر و قدرتمندتر هم وجود داره که معمولاً خیلی وقتا نادیده گرفته میشه. استفاده مستقیم از گرمای خورشید با چیزی به اسم کلکتور حرارتی. تفاوت اساسی این دوتا سیستم خیلی ساده است. هدف پنل برق خورشیدی اینه که برق تولید بشه و هدف کلکتور حرارتی اینه که گرما تولید بشه. یعنی به جای اون فرآیند پیچیده به حرکت در آوردن الکترون ها، اینجا نور خورشید خیلی مستقیم‌تر میاد یک مایع که معمولاً آب هستش رو گرم میکنه و چون این فرآیند خیلی مستقیم‌تر انجام میشه، بازدهش معمولاً از پنل‌های برق خورشیدی بالاتره. حتی بیشتر از 50% هم ممکنه برسه. خیلی خیلی بیشتر از پنل برق خورشیدی توی بازار. این در عمل یعنی چی؟ این یعنی که اگر شما فقط میخواین آب گرم برای حموم و یا آشپزخونه داشته باشین و یا به گرمایش ساختمون کمک کنین، مخصوصا اگه تو آپارتمان با پشت بوم مشترک زندگی میکنین، تو شهری مثل تهران که آب و هواش پر از آلودگی و گرد و غباره، استفاده از کلکتورهای حرارتی خیلی وقتا یه گزینه هوشمندانه تر و به صرفه تر نسبت به پنل های برق خورشیدیه. خب تا اینجا ما در مورد راه حل های خونگی و ساختمونی انرژی خورشیدی صحبت کردیم. حالا بزنین مقیاس رو ببریم بالاتر، خیلی بالاتر. از پشت بوم بیایم پایین و بریم سراغ نیروگاه‌های عظیم صنعتی. میخوایم با غول انرژی خورشیدی آشنا بشیم. نیروگاه‌های متمرکز خورشیدی یا Concentrated Solar Power. ایده اصلی CSP خیلی ساده و در عین حال هوشمندانه است. اگه یادتون باشه تو بچگی ما با استفاده از ذره‌بین نور رو متمرکز می‌کردیم روی کاغذ و کاغذ رو آتیش می‌زدیم. CSP دقیقاً همونه ولی تو اسکیل بزرگتر. به جای اینکه بیایم کلی پنل خورشیدی یا کلکتور حرارتی بذاریم، از چند تا آینه استفاده می‌کنیم و نور رو به سمت یک نقطه خیلی کوچیک و یا یک خط که لوله هستش متمرکز می‌کنیم.
این کار یک گرمای خیلی وحشتناک تولید میکنه و آب رو بخار میکنه و ما از این بخار میتونیم توربین بخار رو به گردش در بیاریم و ازش برق تولید کنیم. این فناوری خودش انواع مختلف داره. بعضیشون مثل یک ناودونی خیلی بزرگ یا چند تا آینه دراز نور رو به یک خط که لوله باشه منعکس میکنن و تو دو تا مورد دیگه که دیش و برج خورشیدی هستن نور به یک نقطه منعکس میشه. برج خورشیدی یه برج بلند وسط یه دشت پر از آینه است. همه این آینه ها نور رو به سمت نوک اون برج میتابونن. این همون تکنولوژیه که اماراتی‌ها توی پروژه نور دارن ازش استفاده میکنن و هدفشون اینه که تا سال 2030 30% از انرژی مورد نیاز شهر دبی از این پروژه تامین بشه. اما چرا ما از پشت بوم ها اومدیم پایین و رفتیم سراغ نیروگاه‌های بزرگ و عظیم الجثه انرژی خورشیدی متمرکز؟ شاید مهمترین مزیت نیروگاه‌های CSP قابلیت ذخیره‌سازی انرژی تو اسکیل بالاست. این سیستم میتونه گرمای فوق‌العاده‌ای رو که تولید کرده توسط نمک مذاب توی مخزن‌های بسیار بزرگ ذخیره کنه و حتی وقتی خورشید غروب میکنه از این گرما استفاده بکنه و برق تولید بکنه. این بزرگترین مشکل انرژی خورشیدی یعنی متناوب بودنش رو تا حدودی حل میکنه. یکی دیگه از استفاده CSP شیرین کردن آبه، یعنی ما میتونیم آب دریا رو باهاش شیرین و قابل شرب بکنیم. درسته که این تکنولوژی سرمایه اولیه خیلی زیادی میخواد و به تابش مستقیم خورشید نیاز داره، ولی اگر به جنوب ایران مخصوصا سواحل خلیج فارس و دریای عمان نگاه بکنیم شاید این تکنولوژی بهترین راه تولید انرژی و آب شرب برای اون منطقه باشه. خیلی خوب، پس ما با 3 خانواده اصلی تکنولوژی‌های خورشیدی آشنا شدیم: پنل‌های برق خورشیدی، کلکتورهای حرارتی و نیروگاه خورشیدی متمرکز. حالا وقتشه تمام این اطلاعات رو بذاریم کنار هم و تصمیم بگیریم که کدوم یک از این تکنولوژی ها برای ما مناسب تره. به صورت خلاصه اگر هدف شما داشتن آب گرم و کمک به گرمایش خونه است، مخصوصا توی ساختمونی که پشت بوم مشترکی داره و توی شهر پر از گرد و غبار و آلودگیه، کلکتور حرارتی میتونه بهترین گزینه برای شما باشه. حالا اگه یه خونه شخصی دارید و میخوایم قبض برقتون رو کم بکنید یا میخواین که از رفتن برق در امان باشین و از شبکه برق مستقل باشین و یا حتی فضای بیشتری دارین و میخواین که درآمدزایی بکنین، شاید پنل‌های برق خورشیدی برای شما منطقی ترین گزینه باشه. و در نهایت اگر بحث تامین برق یک شهر و کمک به شبکه اصلی برق سراسری کشور در میونه و علاوه بر این ما میخوایم که انرژی رو هم ذخیره بکنیم، شاید CSP میتونه بهترین گزینه باشه. البته اینم یادتون باشه که خیلی وقتا هوشمندانه ترین کار ترکیب این دوتا تکنولوژیه، ترکیب این چند تا تکنولوژیه. یعنی شما میتونید همزمان از سیستم‌های حرارتی برای تامین گرما و آب گرم مورد نیازتون استفاده کنین و از اون طرف با پنل برق خورشیدی مقداری از برق ساختمون رو تولید بکنین. اینجوری میتونین هزینه‌های انرژی ساختمون رو به شکل چشمگیری کاهش بدین. و اینجوری هم نیست که مثلا نیروگاه برق خورشیدی یا کلکتورهای حرارتی فقط برای پشت بوم خونه‌ها هستن و نمیشه تو اسکیل چند مگاوات ازشون استفاده کرد. یادمون نره که بهترین انتخاب باید همزمان تابع جغرافیا و محل نیروگاه، مسائل فنی و اقتصادی، نزدیکی به شبکه ولتاژ متوسط و بالای برق، میزان گرد و غبار هوا و چندین عامل دیگه باشه. پس دفعه بعدی که ویدیوهای انرژی خورشیدی و برق خورشیدی رو توی اینستاگرام یا یوتیوب دیدین و به فکر راه اندازی نیروگاه خورشیدی توی خونتون، پشت بوم خونتون افتادین، سوال فقط این نیست که از انرژی خورشیدی استفاده بکنم یا نه. سوال هوشمندانه تر اینه که پشت بوم خونه من برای تولید برق مناسب تره یا گرما. جواب درست به این سوال کلید پیدا کردن بهترین و به صرفه ترین راه حل خورشیدی برای شماست. تو این ویدیو با انرژی خورشیدی به صورت خلاصه آشنا شدیم. فهمیدیم که چجوری تولید میشه و چقدرش به ما میرسه. بررسی کردیم که چه راههایی برای
بهره برداری از این انرژی رایگان وجود داره و این راه‌ها و این تکنولوژی‌ها چه تفاوت‌هایی نسبت به همدیگه و چه مزیت‌هایی نسبت به همدیگه دارن. حالا به نظر شما تو استانی که شما زندگی میکنین کدوم یک از این تکنولوژی‌ها بهتر جواب میده؟ نظرتون رو حتما برای ما کامنت کنین. و اگه شما هم از این جنس کنجکاوی‌ها دارین حتما ما رو سابسکرایب کنین و به دوستانتون معرفی کنین. حتی ویدیوی بعدی. بدرود.